امشب در 24 سفر ولیعهد عربستان سعودی به واشنگتن با وعده سرمایه‌گذاری 1000 میلیارد دلاری ریاض در ایالات متحده. استقبال گرم کاخ سفید از محمد بن سلمان همزمان با فصل تازه در روابط سعودی و ایالات متحده. ریاض به دنبال موافقتنامه امنیتی با واشنگتن، ایالات متحده خواهان عادی سازی روابط عربستان با اسرائیل. و استقبال ترامپ از بن سلمان با اعلام خبر فروش جنگنده‌های F-35، اقدام تازه کاخ سفید برای استحکام روابط با متحد استراتژیک آمریکا در منطقه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام و وقت بخیر به شما از مقابل کاخ سفید اینجا در واشنگتن دی سی، جایی که رئیس جمهوری آمریکا میزبان محمد بن سلمان ولیعهد عربستانی، کسی که برای نخستین بار در دوره دوم ریاست جمهوری ترامپ به واشنگتن اومده. این سفر از نگاه بسیاری از ناظران گامی مهم برای تقویت جایگاه ریاض در صحنه دیپلماسی جهانی ارزیابی میشه. افزایش همکاری‌های اقتصادی و دفاعی، به ویژه فروش جنگنده‌های پیشرفته F-35 به عربستان و همینطور پیشرفت در عادی‌سازی روابط سعودی با اسرائیل از مهمترین محورهای گفتگوی امروز این دو رهبر در کاخ سفیده. میخوام از شما سپاسگزاری کنم. ما برای مدت‌ها دوستان خوبی بودیم، همواره در همه مسائل در یک طرف مسائل ایستادیم و ما موفق شدیم که قابلیت هسته ایران رو نابود کنیم. هیچ کس دیگری نمیتونست بکنه، هیچ رئیس جمهور دیگری چنین نکرده بود. ما خلبان‌هامون که در همینجا، در همین اتاق بیضی شکل، دفتر بیضی شکل کاخ سفید، خلبان‌های هواپیمای B-2، بمب افکن‌های B-2 ما اومدن اینجا که جشن بگیرن موفقیت رو. و یکی از اون خلبان‌ها به من گفتش که آقای رئیس جمهور، ما برای 22 سال اسلاف ما و از قبل از ما داشتن این حمله رو تمرین میکردن، حمله به ایران رو داشتن تمرین میکردن، ولی هیچ رئیس جمهوری به ما چراغ سبز نداد. سالی 3 بار این رو تمرین میکردیم ولی هیچ کس به ما اجازه نداد تا اینکه شما بر سر کار اومدید و این کار درست بود، برای اینکه نمیشه یک ایران هسته‌ای رو تحمل کرد. همکارم سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی با ما. سمیرا، میزبانی شاهانه برای ولیعهد عربستان سعودی که وعده سرمایه‌گذاری 1 تریلیون دلاری داده. میزبانی شاهانه‌ای بود اینجا. تقریبا میشه گفت هر 2 هفته یه بار فرداد یه رهبر خارجی وارد کاخ سفید میشه و همچین چیزی دیده نشده بود. فقط برای رهبر لهستان یک بار یک استقبال نظامی برگزار کردند، اما امروز بسیار فراتر از اون هم بود. 6 فروند جت، 3 تا F-16، 3 تا F-35 بر فراز کاخ سفید به پرواز در اومدن. لحظه‌ای که محمد بن سلمان رسید، اسب‌ها رژه رفتند، رژه نظامی نواخته شد و بسیار استقبال گرم و شاهانه‌ای بود. انتظار میره که شام امشب هم بسیار مفصل و لوکس و مجلل باشه. آقای ترامپ خودش 6 ماه پیش که راهی ریاض شده بود ازش استقبال شاهانه‌ای کردند و به نظر میرسه که قصد کرده که مشابه اون رو برای محمد بن سلمان برگزار بکنه. اما گذشته از این تشریفات یک بایلت، یک نشست 2 جانبه داشتند که خب مفصل آقای ترامپ صحبت کرد، از خبرنگاران هم سوال گرفت و میدونیم که توافق‌های تجاری اقتصادی زیادی هم قرار هست که امضا بشه. فکر می‌کنم همین الان در حال امضا کردن یا صحبت کردن راجع به توافق‌های تجاری اقتصادی باشند. بحث F-35 هم که بسیار جدی است و بسیار مطرح، راجع بهش صحبت کردن در این نشست. اما از همه اینا مهمتر راجع به ایران. ما خب پیشتر شنیده بودیم لبنان، یمن، سوریه و ایران جزو محورهای گفتگو خواهد بود. مشخصا راجع به ایران فعلی، وضعیت مبهم هسته‌ای، این که این 2 نفر چه خواهند گفت. قبل از جنگ پسر دیگر ملک سلمان، خلیل بن سلمان، وزیر دفاع عربستان سعودی، به ایران رفته بود و علی خامنه‌ای دیدار کرده بود، نامه ای رو به او داده بود و بعدتر ما فهمیدیم که مشخصا عربستان سعودی به علی خامنه‌ای تفهیم کرده که اگر جدی نگیری حمله در کار خواهد بود. از اون زمان به هر حال یک نقشی رو میشد برای عربستان سعودی فرض کرد به شکل رسمی‌تر و الان ما میدونیم که آقای پزشکیان هم یک نامه رو به
محمد بن سلمان داده که به اینجا بیاره. به هر حال بحث ایران مهم بود. در این نشستم یک سوال رو خبرنگاری ازشون پرسید راجع به وضعیت ایران و اینکه چه فکر میکنن. بریم بخشایی که محمد بن سلمان راجع به ایران، راجع به اینکه چه باید کرد صحبت کرده، بریم اونها رو فرداد بشنویم. متحدان نزدیکی هستیم. ما نهایت تلاش رو خواهیم کرد که توافقی بین آمریکا و ایران حاصل بشه، برای اینکه این به نفع ایران و آینده ایران هم هست، برای منطقه به نفع منطقه هم هست و ما نهایت تلاش رو خواهیم کرد. در ضمن ایران میخواد که ما به توافق برسه. من میتونم بگم که خیلی خیلی به شدت نیازمند این توافق هستن. من نسبت به این قضیه از این قضیه استقبال میکنم. ما با ولیعهد در این باره صحبت خواهیم کرد و خب البته پیش از جنگ میتونستیم به این توافق برسیم و خب یه اتفاقی خواهد افتاد. اونها خیلی مایل هستن، ممکن چیز دیگری بگن ولی خیلی مایل هستن که یک توافق با ما داشته باشن. فرداد آقای ترامپ میگه که بازه نسبت به آن چیزی که ایران میخواد بیاد راجبش صحبت بکنه و میگه داریم روش کار میکنیم، داریم صحبت میکنیم. اینها صحبت‌های مهمی هست، بمب خبری نیست مثل اون کارهایی که قبلا آقای ترامپ در مثلا حضور نتانیاهو کرده بود، ولی صحبت‌های در خور توجهی هست و گفت که یک اتفاقی اونجا خواهد افتاد و یک اتفاقی در رابطه با ایران خواهد افتاد، اما بیشتر باز نکرد. این صحبت رو در وقتی جایی داشت راجع به دیپلماسی، مذاکره، توافق، در اونجا وقتی داشت صحبت میکرد گفت که یک تحولی اتفاق خواهد افتاد. اما خب بیایم نگاه بکنیم به بقیه توافق‌ها، اتفاقاتی که قراره بیفته. گفتم که بحث اقتصادی، بحث تجارت بسیار پررنگ هست. فردا قراره در مرکز کندی یک فروم سرمایه‌گذاری سعودی آمریکایی برگزار بشه، نظیر اون چیزی که در ریاض شاهدش بودیم. ادامه اون هست، اطمینان خاطر دادن به سرمایه‌داران هست. بسیار سرمایه‌داران کشورهای مختلف، حتی من از ایران اینجا 2 نفر رو امروز دیدم از عربستان سعودی آمدند در این فروم شرکت خواهند کرد، ولی مباحث سیاسی که حالا شاید بشه به نوعی فروش F-35 رو به مسائل سیاسی پیوند زد، اونجا چه اتفاقی افتاد؟ چرا میگم میشه پیوند زد؟ به این خاطر که بارها تحلیلگران گفتن که ایالات متحده میتونه از فروش F-35 به عنوان برگ برنده استفاده بکنه، عربستان سعودی رو بکشونه که با اسرائیل عادی سازی روابط انجام بده. الان میدونیم که آقای ترامپ قصد داره که این F-35 ها رو بفروشه. روز گذشته بهش اشاره کرد، امروز هم در چند نوبت ازش پرسیدن، ولی تا یه حدودی مبهم باقی موند. ازشون پرسیدن که آیا این F-35 در قالب یک توافق امنیتی به فروش خواهد رفت، که گفت نه، خود عربستان سعودی با شرکت لاکهید بره صحبت بکنه، یک سری جنگنده است این رو خواهند خرید. گفت اسرائیل میخواد شما کالیبر این F-35 ها رو بیارین پایین، شما از این اتفاق خوشتون نخواهد اومد. به محمد بن سلمان گفت روشن نشد که در نهایت به چه ترتیبی این توافق انجام خواهد شد، به چه ترتیبی این F-35 رو خواهند فروخت. راجع به مسائل هسته‌ای، انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای که میدونیم عربستان سعودی به دنبالش از چندین ساله، گفت عجله‌ای نیست، شما به اندازه کافی نفت دارید، حالا انرژی هسته‌ای می‌خواید چه کار. رد نکرد توافق‌ها رو، چون ما تا ساعتی پیش فکر می‌کردیم توافق امضا بشه. رد نکرد، ولی نگفت که تایید هم نکرد که چنین اتفاقی خواهد افتاد. فرداد ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید، همینجا پشت سر ما در واشنگتن دی سی. دونالد ترامپ در نشست خبریش به داشتن رابطه خوب واشنگتن با عربستان سعودی تاکید کرد و گفت در موقعیت پیچیده امروز جهان این دو کشور روابط خوبی دارن. هر دومون میخوایم کارمون رو بهترین کار رو برای کشورمون انجام بدیم. وقتی که زیاد بخوابی نمیتونی رئیس جمهور خوبی باشی. ما قبل از خودم یک رئیس جمهور داشتیم که زیادی میخوابید، همه جا میخوابید، جلوی چشم رسانه‌ها میخوابید، در کنار دریا میخوابید، ولی ما کم میخوابیم. شب با هم دیگه صحبت میکنم، من میتونم هر زمانی باهاش صحبت کنم، تلفن رو برمی‌دارم میگم سلام، حالت چطوره؟ و خب وقتی که عاشق کارت هستی، وقتی که عاشق کشورت هستی و وقتی که در موقعیتی هستی که ما هستیم، پادشاه آینده، ولیعهد کشور بسیار مورد احترام و من هم که خب رئیس جمهور هستم و خب به کشورتون کار میکنید، فکر میکنید برای اینکه آمریکا رو دوباره عالی کنیم، اینکه عربستان سعودی رو قوی نگه داریم در منطقه خطرناک و بغرنجی از جهان با افراد خیلی مسئله دار. و خب او به کشورش فکر میکنه و من هم به کشورم فکر میکنم.
شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی اینجا در مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. آقای سمیعی، یک زمانی بود که شاید روابط ویژه این چنینی رو فقط با کشورهای مثل بریتانیا میشد تصور کرد، اما الان به نظر میرسه که به خصوص در دوران زمامداری آقای ترامپ روابط واشنگتن و ریاض و بعضی دیگر از کشورهای حاشیه خلیج فارس بسیار تنیده شده. سرمایه‌گذاری‌های هنگفتی که اونها دارن میکنن حرف از 1 تریلیون دلار هست و حتی توازن نظامی منطقه هم ممکنه تا اندازه به نفع عربستان سعودی اگر این F-35 ها رو با همون کیفیت به سعودی ها بدن تغییر بده. با عرض ادب حضور شما و مردم شریف ایران، ببینید موضوعی که اتفاق افتاده این هست که عربستان سعودی تحت زمامداری محمد بن سلمان کوشش کرده که بیاد اون اتحاد و وابستگی همیشگی به امریکا رو یه مقداری تغییر بده، بگه از لحاظ امنیتی و نظامی بله من به امریکا وابستگیمو دارم، ولی از لحاظ انرژی من کوشش میکنم که با چین و روسیه هم یه مقداری صحبت بکنم و در مقابل اونها هم بتونم برنامه ریزی داشته باشم. در ضمن ما باید این رو هم فراموش نکنیم که ایالات متحده داره کوشش میکنه که بخواد عربستان سعودی رو از چین و روسیه منفک بکنه، ولی این عربستان سعودی هست که الان داره به ایالات متحده میگه اگر سرمایه گذاری های من رو میخواهید شرط و شروط موفقیت من در منطقه رو هم بایستی جشن بگیرید و ایالات متحده هم به این نتیجه رسیده که بهتره که عربستان سعودی رو برای خودش داشته باشه، برای اون سرمایه گذاری ها که هم به نفع ایالات متحده خواهد بود و هم اون برنامه چشمانداز 2030 آقای محمد بن سلمان رو عملی میکنه. متوجه هستم که عربستان سعودی کشوری بسیار متمول هست با انرژی فسیلی بسیار فراوان و همه دنیا به چشم دوختن از چین گرفته تا فدراسیون روسیه، اما در منطقه بحث هژمونی هم است و توان نظامی. الان سعودی ها به نظر میرسه که با گرفتن F-35 ها اگر واقعا نهایی بشه و بدون دستکاری هم بهشون بدن، خب از نظر هوایی ممکنه حتی از اسرائیلی ها جلو بیفتن در منطقه. این چه معنایی داره برای اسرائیلی ها، چه معنایی داره برای جمهوری اسلامی، چه معنایی داره برای ترکیه، همه کشورهایی که دارن سعی میکنن هژمون اصلی منطقه بشن؟ اول از همه عربستان میخواد که اون قدرت بازدارندگی رو برای خودش بتونه حفظ بکنه و در رقابت با اسرائیل من بر این گمان هستم که آقای ترامپ از یک جهت موافقت کرده که F-35 ها رو به عربستان بده در مقابل یک بهایی. اون بها هم چیه؟ پیمان ابراهیم با اسرائیل. ولی حرفی نزدن امروز هم. حرفی نزدن ولی گفت که در موردش صحبت کردیم. آقای ترامپ عموما هم من فکر میکنم که به خاطر اینی که پیمان ابراهیم اولیه هم با صحبت‌های پشت صحنه به نتیجه رسید و الان هم من فکر میکنم باز هم از داماد خودش آقای کوشنر داره استفاده میکنه. ببخشید حرفتون رو قطع میکنم. واقع بینانه به نظرتون بدون تشکیل یک کشور مستقل فلسطینی سعودی ها رضایت خواهند به عادی سازی روابط با اسرائیل؟ من بر این باور هستم که سعودی ها برای حفظ آبرو در مقابل جهان عرب مجبور هستند حداقل یک راهکار و یک راهبردی برای ایجاد یک کشور فلسطینی درست بشه، یک چارچوبی اعلام بشه، بعد در مقابل اون میتونن پیمان. این از دوران ملک عبدالله هم بود، ولی الان میبینیم دولت آقای نتانیاهو اصلا کلا گذاشته کنار، میگه بحث تشکیل کشور فلسطینی رو از حتی مطرح هم نکنید. چقدر در چنین شرایطی واقعا محتمل هستش که سعودی‌ها بیان روابطشون رو عادی کنن؟ در عالم سیاست همیشه میگن هرگز نگو هرگز و به خاطر همین هم من بر این باور هستم که آقای ترامپ داره کوشش میکنه بذر محبت برای عربستان اونقدر بپاشه که ماجرا رو انقدر شیرین بکنه و از طرف دیگر هم به آقای نتانیاهو یادآوری بکنه که تنها کسی که در این منطقه حامی شما هست من هستم و اگر من نباشم هیچ کسی نمیتونه حمایت شما رو بکنه و ضمناً پیمانهای امنیتی که امریکا با اسرائیل خواهد داشت در مقابل حفظ امنیت منطقه غزه، همه اینها رو کنار هم بگذاریم فکر میکنم عربستان رو در یک فشاری قرار بدن که حداقل بتونه یک پیمان نامه اولیه‌ای رو امضا بکنه. نگرانی بزرگ در منطقه شاید حتی بیشتر از اسرائیل برای همه کشورهای حاشیه خلیج فارس طبیعتاً جمهوری اسلامیه. تقریباً همه کشورها به شکل آسیب دیدن از ایران، از قطری‌ها بگیرید که در پایگاه العدید موشک‌های جمهوری اسلامی به اونها اصابت کرده تا تأسیسات آرامکو در عربستان سعودی که اون موقع خیلی‌ها فکر می‌کردن آمریکا واکنش تندتری نشان خواهد داد. این توافق‌های امنیتی اخیر و توافقی که احتمالاً شبیه آن چیزی که قطری‌ها گرفتن سعودی‌ها به دنبالشون هستن، چه تأثیری به نظرتون خواهد داشت روی نگاهی که به جمهوری اسلامی در منطقه است و توانایی جمهوری اسلامی برای تخریب‌های بیشتر؟ اتفاقا نکته جالبی رو اشاره می‌فرمایید، برای اینکه همه
این گفتمان به جمهوری اسلامی داره این پیام رو میده که معماری امنیتی منطقه رو شما درش هیچ نقشی ندارید و هیچ جایگاهی هم ندارید و جمهوری اسلامی هم میدونه که با این توافقهایی که امروز داره اینجا اعلام میشه و حتی در دست گرفتن هواپیماهای F-35 توسط عربستان تقریباً که هیچ تحقیقاً جمهوری اسلامی اون تمرکز منطقه‌ای و امنیتی رو از دست خواهد داد و این در حقیقت یک انزوایی رو برای جمهوری اسلامی رقم میزنه که هیچ راهکار جدیدی هم براش ندارن. به ویژه جمهوری اسلامی از اول اومده بود سعی کرده بود با شعار نه شرقی نه غربی بیاد جلو، ولی در حالی که چرخش به سمت شرق کرد، ولی عربستان آمد گفت استقلال از شرق و استقلال از غرب با قدرتمندی منطقه‌ای برای خودش و این چیزی بود که الان می‌بینیم محمد بن سلمان رقم زده و علی خامنه‌ای بازندش. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی، پایتخت ایالات متحده آمریکا. در سفر بن سلمان به واشنگتن یکی از موضوعات گفتگوی این دو رهبر عادی‌سازی روابط سعودی با اسرائیل. دونالد ترامپ چند روز پیش گفته بود امیدواره عربستان و سعودی خیلی زود به پیمان ابراهیم ملحق بشه. با این حال اینجا در واشنگتن بعضی ناظران میگن ترامپ برای متقاعد کردن محمد بن سلمان کار آسانی پیش رو نداره، هرچند که ترامپ ساعتی پیش گفت او و بن سلمان در مورد پیمان ابراهیم به پیشرفت‌هایی رسیدن. ما گفتگوی خیلی خوبی داشتیم در مورد توافق‌های ابراهیم، در مورد راه حل یک کشوری دو کشوری صحبت کردیم. اینو بیشتر هم صحبت خواهیم کرد دربارش، ولی فکر می‌کنم که شما هم احساس خیلی خوبی دارید نسبت توافق‌های ابراهیم. بله قطعاً آقای رئیس جمهور، ما خواستار صلح هستیم، اسرائیل خواستار صلح، فلسطینی‌ها هم خواستار صلح هستند. ما نهایتاً تلاشمون رو خواهیم کرد. آیا به توافقی در این باره رسیدید؟ به یک توافقی رسیدیم. بله. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک با ماست. مریم، همین دیروز در شورای امنیت سازمان ملل علیرغم رأی ممتنع فدراسیون روسیه و چین قطعنامه‌ای برای بخش دوم بازسازی غزه که به پیشنهاد آمریکا بود به تصویب رسید، اما هیچ نشانه‌ای از تشکیل دولت فلسطینی مستقل در افق هم دیده نمیشه. یکی از اون پیش شرط‌هایی که سعودی‌ها بارها گفتن برای عادی‌سازی روابطشون با اسرائیل میخوان. همینطور فرداد، پیمان ابراهیم در دوره اول ریاست جمهوری ترامپ آغاز شد و هنوز یکی از برجسته ترین اهداف سیاست خارجی رئیس جمهور آمریکا هستش. همونطور که تو هم گفتی چند روز پیش دونالد ترامپ گفت که امیدواره که خیلی زود عربستان به این پیمان بپیونده و مطمئنا امروز هم دیدیم که محور گفتگوهاشون در این دیدار بود، اما واقعیت اینه که رسیدن به این توافق به این زودی ها آسون نخواهد بود و دلیلش دقیقاً برمیگرده به موضوع فلسطین. عربستان گفته که روابطش رو با اسرائیل عادی سازی نخواهد کرد تا زمانی که یک دولت مستقل فلسطینی تشکیل نشه. امروز هم محمد بن سلمان با ترامپ که داشت دیدار میکرد دوباره گفت تا مسیر رسیدن به یک راه حل دو کشوری فراهم نشه این اتفاق نخواهد افتاد. در همین راستا میدونیم که دیروز شورای امنیت یک قطعنامه مهم تصویب کرد، قطعنامه‌ای که به طرح 20 ماده‌ای دولت ترامپ برای غزه مشروعیت بین‌المللی میده. در این قطعنامه بعد از سالها فرداد دوباره صحبت از یک مسیر معتبر برای تشکیل دولت فلسطینی مطرح شده، موضوعی که برای عربستان سعودی مهم بود و باعث شد که عربستان از این قطعنامه ایالات متحده آمریکا توسط یک بیانیه حمایت بکنه. یک ماده‌ای در این قطعنامه اومده که دقیقاً با خواست سعودی ها هماهنگ. با این وجود میدونیم که هنوز راه طولانی وجود داره برای اجرایی شدن این قطعنامه و تشکیل دولت فلسطینی، مخصوصا با وجود مخالفتی که از سوی اسرائیل وجود داره. اما میدونیم که اسرائیل از زاویه دیگه‌ای داره وارد ماجرا میشه و در روزهای گذشته ما خبرهای زیادی رو خوندیم در مورد اینکه چطور اسرائیل داره لابی میکنه با دولت آمریکا که ترامپ فروش جنگ
جنگنده‌های F-35 رو به عربستان در واقع ربط بده به روند عادی سازی روابط با اسرائیل، یعنی نوعی امتیاز امنیتی در برابر امتیاز سیاسی. موضوعی که همونطور که خود آقای ترامپ قبل از این دیدار هم گفته بود و در جریان این دیدار هم تقریبا میشه گفت بهش اشاره کرد، این بود که قرار نیست این موضوع رو از اسرائیل قبول بکنه و این جنگنده‌ها به احتمال زیاد به عربستان فروخته خواهد شد. اینجا در مقر سازمان ملل دیپلمات‌ها میگن که تصویب قطعنامه دیروز عملاً ضمیره رو برای همین مذاکرات پیمان ابراهیم فراهم کرده. اگر این اشاره به تشکیل دولت فلسطینی در متن قطعنامه ایالات متحده آمریکا نبود، عربستان از اون حمایت نمی‌کرد و بدون حمایت عربستان چین و روسیه هم احتمالاً به این قطعنامه رأی نمیدادن و وتوش می‌کردن. پس این قطعنامه برای آمریکا و متحدانش قدم بسیار مهمی بود. هرچند مقام‌های آمریکایی میگن که در این سفر انتظار امضای توافق وجود نداره، اما معتقدن که اگر روند فعلی ادامه پیدا بکنه امکان رسیدن به یک توافق تا پایان دوره 4 ساله دونالد ترامپ وجود خواهد داشت. ممنونم از همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی هم به ما پیوسته. خانم برادوست، خیلی حتی تصور این که جنگنده‌های F-35 به عربستان سعودی فروخته بشه توازن نظامی منطقه تا اندازه شاید حتی به نفع ریاض تغییر بکنه، اون هم در شرایطی که هنوز عربستان و اسرائیل رابطشون رو عادی نکردن، بسیار دشوار می‌دیدن. چه افقی رو میشه دید در روابط عربستان سعودی و اسرائیل در خلأ تشکیل یک کشور مستقل فلسطینی و الان هم که جنگنده‌های F-35 داره به این کشور فروخته میشه؟ ببین، چیزی که الان وجود داره به خاطر اینکه شرایطی که عربستان میخواد برای عادی سازی روابطش، این که شرط تشکیل دولت فلسطین و یا این که برنامه گذاشته بشه که دولت فلسطین تشکیل بشه و نگفته که باید حتما تشکیل بشه بعداً من عادی سازی روابط انجام بدم. برای همین هم هست من این سفر رو به نظر من داره این راه رو هموار میکنه برای عادی سازی، مخصوصا که در همین نشستی که با خبرنگارا داشتن وقتی از بن سلمان در مورد ابراهام آکورد توافق ابراهیم سوال شد، ما علنا اعلام کرد که میخواد عضو این ائتلاف بشه، عضو این توافقنامه ابراهیم بشه، یعنی که کاملا چراغ سبز نشون داده و داره میگه خب ما درسته که بعد بگیم خب عربستان میخواسته با اسرائیل رابط عادی داشته باشه قبل از 7 اکتبر، ولی این سخنانی که امروز میگه این رو بعد از جنگ غزه داره میگه. برای همین من تفاوت ایجاد میکنم، تفاوت میذارم بین حرفی که قبلا گفته بود یا عملکردی که داشته و الان بعد از پایان جنگ غزه این سخنانی که بن سلمان داره میگه نشون میده که بله احتمال اینکه توافقی وجود داشته باشه بین ترامپ و بن سلمان برای اینکه عادی سازی کنه رابط اسرائیل و عربستان احتمالش بسیار زیاده و شرط همون تشکیل دولت فلسطین در آینده، همین که در شورای امنیت هم در موردش تصمیم گرفته شده. ولی چیز مهمی که هست برای عربستان هم مهمه. عربستان الان عادی سازی روابط عربستان با اسرائیل فقط برای اسرائیل مهم نیست، برای عربستان مهمه که دقت کنید در این ائتلاف‌ها یا در این قدرت‌هایی که در منطقه وجود دارد که من قبلا هم توضیح دادم، من اون رو 3 بخش قرار میدم. بخش اول بخش جمهوری اسلامی بوده و گروه‌های شبه نظامیش و محور مقاومت بوده که جمهوری اسلامی قدرت خودش و محور مقاومتش از دست داد. بخش دوم گروه قطر و ترکیه هستن و اخوانی‌ها هستن که الان قدرت زیادی گرفتن چه در منطقه چه در اروپا، همون قدرت نرمی که دارن. حالا در این میان بخش سوم وجود داره که عربستان در اون بخش سوم، من اون رو تو کاتگوری سوم میذارم، عربستان امارات تو منطقه که به عنوان کشورهای تکی دارن رفتار میکنن و اون عربستانی که قطب قدرت اسلام بوده و در منطقه‌ای که از قدرت‌های منطقه‌ای بوده داره بازی رو برای عربستان بعد از جمهوری اسلامی ائتلاف بین قطر و ترکیه دارن بازی رو برای عربستان خیلی سخت میکنن در منطقه. برای همین هم هست اگر توافق صورت بگیره بین عربستان و اسرائیل یا یک نرمال عادی سازی روابط صورت بگیره، اینجا به نفع خود عربستان هم هست. درسته الان موضوع F-35 ها جنگنده‌های F-35 فروشش به عربستان مطرح هست. خب گفتگوهای زیادی هم در اون صورت میگیره که خب به امارات هم 5 سال پیش آمریکا قول داده بود، همین ترامپ که به امارات هم چنین جنگنده‌هایی بده، ولی هنوز هم 5 سال هنوز در توافق مونده. یا ترکیه که عضو ناتو هست درخواست کرده و هنوز هم دریافت نکرده. با چنین مقایسه‌ای اگر بیاد ترامپ
این تسلیحات رو تسلیم عربستان کنه، همون تسلیحاتی که همون خاصیت‌ها یا همون ویژگی‌هایی رو داره که اسرائیل داره، اینجا عربستان رو داره وارد همون نقشی که قبلا بازی می‌کرد، اون که قدرت روی منطقه وارد میکنه و آمریکاست که به نظر عربستان رو داره دوباره بالا میاره. عربستانی که بیشتر از این نشسته که در خاورمیانه دیدیم، حتی در مورد غزه اینا، عربستان تقریبا کنار کشیده شده بود. چه بعضی از توافقاتی که در لبنان داره صورت میگیره، چه در مورد غزه صورت میگیره، عربستان تقریبا در نظر قدرتش کمتر شده. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی. عربستان سعودی که بزرگترین خریدار سلاح‌های آمریکاست، حالا در آستانه خرید جنگنده‌های فوق پیشرفته F-35 ترامپ. پیشتر گفته بود احتمالاً فروش این جنگنده‌ها رو پیش خواهد برد، معامله‌ای که میتونه میلیاردها دلار سلاح دیگر رو روانه ریاض کنه. طبق آمار عربستان 12% کل صادرات تسلیحات آمریکا رو در سال‌های اخیر خریداری کرده و 74% واردات نظامیش وابسته به واشنگتن. همکارم اردوان روزبه هم اینجا در مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. توافق بسیار مهم هست هم برای سعودی‌ها هم برای صنعت نظامی ایالات متحده. خب بعد از 7 سال آمدن اینجا قطعاً باید خیلی پربارتر هم برای ترامپ و آمریکا می بوده و هم صنایع نظامی. بذارید به این نکته اشاره کنم، فقط در سال بین 20 تا 24 یکی از بزرگترین، در واقع بزرگترین خریدار سلاح‌های آمریکایی همین عربستان سعودی بوده که بحث بر سر قاشقچی از سال 2018 مطرح شده و این روابط وجود نداشته. حالا F-35 به دو علت خیلی اهمیت داره. نکته اول برای آمریکاست. این بهترین راهه که ایالات متحده آمریکا عربستان سعودی رو ببره به سمت پیمان ابراهیم. اما نکته دوم برای عربستان سعودی، اگر عربستان سعودی دارنده دومین قدرت این هواپیمای لاکهید مارتین که در واقع یک معجزه محسوب میشه در خاورمیانه باشه، عملاً یک حاشیه امنیتی خیلی بزرگ رو برای خودش ایجاد کرده. گویا که اسرائیل خیلی هم حالا با این معامله به نظر میرسه موافق نباشه، اما در نهایت اینه که با داشتن همچین چیزی عربستان سعودی یه تضمین بزرگ رو برای خودش ایجاد کرده که به تبع این معامله تبعات بعدی هم خواهد داشت. هیچ هواپیمای F-35 خالی نخواهد رفت به اون کشور. در واقع بعد از اون مسئله سامانه موشکی تاد، مسئله پاتریوت و خیلی چیزهای دیگه مطرح خواهد بود که به نظر میرسه هر دو طرف برنده بازی خواهند شد توی این ماجرا. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه اینجا مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. اما همزمان با بحث فروش جنگنده‌های F-35 به عربستان، بحث درباره توانایی‌های این جنگنده فوق مدرن دوباره مطرح شده. هواپیمایی که از مرگبارترین پرنده‌های نسل پنجم محسوب میشن. شرکت لاکهید مارتین 3 مدل از این جنگنده تولید میکنه. F-35A که برای پرواز از پایگاه‌های زمینی طراحی شده و قابلیت حمل سلاح بیشتری رو داره. F-35B منحصر به فردترین مدلی که قابلیت برخاستن و فرود عمودی داره و مدل C که فقط در اختیار آمریکاست. هر سه قابلیت‌های مشترک دارن: رادارگریزی، جنگ الکترونیک، حسگرهای پیشرفته و تبادل سریع اطلاعات. جنگنده‌های F-35 به 3 کشور تحویل داده شده و عملیاتی هستند. آمریکا با بیش از 600 جنگنده بیشترین تعداد رو در اختیار داره. ژاپن و استرالیا تعداد دیگری دارن. اسرائیل 75 جنگنده سفارش شده و تا حالا 42 تا رو تحویل گرفته. 9 کشور دیگه سفارش رسمی دادن اما هنوز تحویل نگرفتن. حالا آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، اینها یکی از پیشرفته ترین پرنده های آمریکا هستند که معدود کشورهایی هستند که حتی اجازه خریدش رو پیدا میکنن. چه پیامی داره فروش جنگنده های F-35 به عربستان سعودی؟ بدون شک یه پیام خیلی بزرگ و مثبتی داره برای اینکه نشون میده چقدر ترامپ به سعودی ها نزدیکه و چقدر این ائتلاف و اتحاد ایالات متحده با عربستان با پادشاهی سعودی ائتلافی راهبردی در منطقه ایالات متحده، متحدینش خب اسرائیل و حکومت‌های نسبتاً محافظه‌کار منطقه، سعودی، امارات، حتی قطر هم که با سعودی و امارات و ارزم بزرگ شما بحرین اختلافاتی داشت، باز به خاطر روابط شخصی ترامپ و اینکه او نظر مثبتی به اونها داره، بازم اونها آمدن در این حلقه و در این دایره. نکته عرض کنم در مورد این F-35 ها و شما داشتین توضیح میدادید در مورد ورژن های A و B و C. ایشون نیرو هوایی داره، بیش رو تفنگدارای دریایی دارن، به خاطر اینکه قابلیت برخاستن عمودی داره، یعنی میتونه از سطح جایی که باند فرودگاه نداره یا از کشتی‌های بهشون لیتورال شیپس، کشتی‌های دریاچه، حالا کشتی‌ها یعنی عملاً ناو هواپیماور نیستن، اونا رو مارینز دارن، تفنگ‌های دریایی.
سومی رو که فقط آمریکا داره اونم بر نیرو دریاییش داره. اونها قابلیت پرواز از عرشه که ناوهای هواپیما هستن. مسئله اینجاست که دو تا سوال الان برای من هست. سوال اول اینه که آیا مثل زمان شاه که بالاخره ایالات متحده و ایران تنها دو کشوری بودن که F-14 های تامکت رو داشتن، ولی F-14 ایران یک سری قابلیت هایی رو که F-14 های ایالات متحده داشتن مثل اون رادارهای بسیار رادارش هم خیلی پیشرفته بود، ولی آن چیزی که ایالات متحده برای خودش نگه داشته بود با یه مقدار قابلیت های پایین‌تر داده بود به نیروی هوایی شاهنشاهی ایران که باز با این وجود یک هواپیمای بسیار قدر و پرقدرتی بود. آیا برای F-35 هایی که به دادن به یک متحد غیر ناتو و غیر اسرائیل در نظر گرفته مثل عربستان سعودی و یک سری از این قابلیت ها رو کمتر خواهد کرد که از طرفی نه سیخ بسوزد نه کباب؟ هم عربستان سعودی F-35 مهمترین و عرضم حضور شما پیشرفته ترین هواپیمای تاریخ بشریت رو بگیره، هواپیمای جنگی تاریخ بشریت، و از اون طرف هم اسرائیل مقدار خیالش راحت بشه. ولی در این که شکی نیست که هم ایالات متحده و عربستان سعودی رابطه تنگاتنگ و رابطه راهبردی دارن و از اون بیشتر خود ترامپ و شخص بن سلمان بالاخره رابطه حسنه شخصی هم دارن و غیر از اونم بالاخره جرد کوشنر دامادش اینا. بالاخره این چیزی است که به نظر من ایالات متحده باید روش بیشتر سرمایه‌گذاری بکنه. یه اتفاق دیگه هم میفته اینجا آقای فرزاد، شما موقعی که تجهیزات نظامی اینطور فوق پیشرفته می‌فروشین، خب بالاخره این تجهیزات میخواد مینتیننس یا مکانیکی یا تعمیرات میخواد، تعلیمات میخواد. اینطور نیست که شما معمولا میگیم توی قراردادهایی که وکلا می‌نویسن برای فروش و خرید لوازم دفاعی، معمولا میگن هر هواپیمایی را یا هر سامانه‌ای که می‌فروشید بین 5 تا 10 سال بین 3 تا 5 برابر اون هم سود یا هزینه تعلیمات و تعمیرات و قطعات و بالاخره اینا هم آمریکایی هم. قطعات رو کی می‌سازه؟ ایالات متحده. تعلیم رو کی می‌خواد بده؟ مستشار نظامی ایالات متحده یا درجه دار یا از یونیفرم خارج، مهندسین لاکهید مارتین، مهندسین ریفیان، مهندسین نورتروپ گرامن، مهندسین و بالاخره به نظر من همش حسن است. فروش اسلحه به متحد ایالات متحده کاریش خوب و بعدم بیشتر بشه، در اون شکی نیست. الان یه مقداری کنگره ولی اینجا بالاخره میتونه این قضیه رو عقب بندازه. آقای پیت هکست که وزیر دفاع ایالات متحده است میخواست بیاید و اینجا تسریع بکنه روند فروش اسلحه به متحدین. بعید میدونم کنگره بیاد از این. بالاخره خب کنگره میشه فصل اول قانون اساسی، رئیس جمهور فصل دومه. بالاخره در این زمینه درست که ایالات متحده رئیس جمهور تصمیم گیرنده مسائل خارجی است، ولی این مراودات بین الایالتی و بین المللی رو کنگره باید تعیین و تایید بکنه. ولی با این وجود کنگره هم الان در اون کم نیستند نمایندگان دموکراتی که میبینن سعودی متحد راهبردی است و جمهوری خواهم که اونطور. ولی از اون طرف هم یک طرفدارای تو تندرویز آقای ترامپ در همون جنبش مگا و چپ‌های تندرو هم هستن که با اسرائیل و با سعودی و با امارات و کلا با اینا مشکل دارن، اصلا میگن چرا بریم ولی اینم هست. آقای آرامش، تصویر جنگ به شکل فزاینده‌ای در حال تغییر هست. همین الان در جنگ اوکراین می‌بینیم که چقدر پرنده‌های کوچک و ارزان قیمت، پهپادها که بعضیشون ساخت جمهوری اسلامی ان دارن نقش بازی می‌کنن. در همین حملاتی که به تأسیسات نفتی آرامکو در عربستان سعودی شد، حملات با جنگنده‌های F-14 و F-16 و F-35 نبود، با پهپادهای نسبتاً ارزان قیمت بود. خیلی ها دارن میگن، حتی بعضی از چهره‌های نزدیک به آقای ترامپ مثل ایلان ماسک، اون موقع که دوران هواپیماهای این چنینی تموم شده، نبردهای امروز نبردهای پهپادی هستند و هواپیماهای بدون سرنشین. چقدر خریدار این هستید و چقدر به نظرتون در مقابل یک حکومت یاغی منطقه‌ای مثل جمهوری اسلامی F-35 میتونه به کمک عربستان بیاد؟ در اینکه پهپادها یا ریز پروازها مهمتر شدن شکی نیست و اصلا آینده، اصلا نبرد از نبرد پیاده بگیرید تا نبرد زرهی تا نبرد هوایی عوض شده، ولی این هنوز به معنای پایان داشتن هواپیماهای فوق پیشرفته نیست. بالاخره قابلیت پرواز و قابلیت حمل سلاحی که اینها دارن غیر قابل مقایسه است با پهپادهایی که بسیار سبکترن. نمونهش رو من بخوام خدمتتون عرض کنم، الان نیروی زمینی ارتش جمهوری مثلا نیروی زمینی ارتش ایالات متحده دارد بازنگری میکند در استفاده از هلیکوپتر. هواپیما رو نمیگم، نیروی زمینی هواپیما هم نداره، هلیکوپتر داره. ولی نیرو مثلا خب هلیکوپتر هم هزینه‌اش زیاده. اگه بخوایم بگیم 3 تا کاتگوری اصلی هلیکوپتر در ارتش داریم، هلیکوپترهای حمل و نقل و تراولی بهش مثل CH، مثل اون شینوکای دو ملخه، هلیکوپترهای ارزم بزرگ شما اتک هستن AH که مثل آپاچی یا اونها هستن، بعد هلیکوپترهای امداد
کلا برای هلیکوپترهای حمله اتک مثل آپاچی نیروی زمینی یا هلیکوپترهای سابق کوبرا، این تورنوفندارهای دریایی که اونا شدن وایپر، کوبرایی که ایران هم داره و الان ورژن‌های جدیدش میگن وایپر که تفنگدارهای دریایی دارن، آیا اصلا استفاده از این تجهیزات در آینده نچندان دور هم مقرون به صرفه است؟ یکم. و دوم، استفاده خواهد شد نه ما جنگ هلیکوپتر با هلیکوپتر یا تانک با هلیکوپتر خواهیم داشت؟ نه این پهپاد الان نیروی زمینی ارتش آرمی 1 میلیون پهپاد جدید سفارش داده که تا چند سال آینده تحویلش داده بشه. نکته دوم میریم سر مثلا تفنگدار دریایی. تفنگداران دریایی و نیروی زمینی ایالات متحده دو تا نیرویی که تانک دارن، تانک‌های M1A1 ایبرامز آبرامز. نیروی تفنگدار دریایی دیگر اومده تانک رو از رده خارج میخواد بکنه در آینده نه چندان دور. تفنگدار دریایی دیگه اون مارین کور یو اس مارینز ارزم بهشون تانک نخواهند داشت، به خاطر اینکه میگن که هم چیزی بسیار با سختی عبور میکنه، سخت پیاده کردنش، آروم میره و دارن بیشتر تمرکز میکنن در جنگ هایی که میتونن از پهپاد استفاده کنن و عملا اون ادوات زرهی کند رو دارن از رده خارج میکنن. کلا دکترین جنگ داره عوض میشه. اگر بگم زمان جنگ افغانستان عراق نیروی پیاده سبک و نیروی پیاده ویژه همیشه یک آمادگی رزم، حالا هوابرد داشت، آمادگی رزم خانه به خانه یا مدنی شهری رو داشت. الان با تجهیزات نوینی که شما دارید آیا واقعا نیاز دارید بیاید نیروهای بسیار زبده و پیشرفته مثلا رو سقف خونه پیاده کنید، نیروی دیگه محاصره کنه، کاور و پوشش بدن، رصد دیدبانی داشته باشن، تجسس بکنن و از همه مهمتر خطر کشته شدن اینها هست و خطر گروگان گرفتنش اینها. ما اگر یک رباتی رو یا یک پهپادی رو یا یک ماشین رو بگیرن، خب فوقشون رو گرفتن یا میشه اون رو منهدم کرد، خیلی ریسکش پایین‌تره. نکته آخری هم که اینجاست هزینه است. هواپیمای اینطوری که چند صد میلیون قیمت دارن، ادواتی مثل ناوهای هواپیمابر که چند میلیارد دلار قیمت دارن، درسته که قیمتشون زیاده و ممکنه که تعدادشون هم کمتر باشه، ولی به نظر من هنوزه از نحوه استفاده اونها منقرض نشده. ولی از اون طرف شما میتونید بیاید از چند 10,000 یا در این مثلا مثال خاص ایالات متحده از نیروی زمینی 1 میلیون پهپاد رو میخواد سفارش بده. پهپاد هم خب قابلیت خاص خودش رو داره. یکی پهپاد حمله ای است، پهپاد تجسس داریم، پهپاد غیرزالک. معمولا در اصل این هنوز نه هواپیمایی مثل F-35 حتی F-15 های غیر رادارگریز، F-15 های معمولی که F-15 های E و EX که اومده بیرون با موتورهای بسیار قوی که اینا داره، اونها هم بالاخره قابلیت ها و لزوم خودش رو داره. ولی بله بدون شک ما به سمت دیدن بیشتر پهپاد و بقیه تسلیحات، حالا چه زرهی چه مکانیزه، اتومات و با هوش مصنوعی داریم میریم. یعنی اصلا نبرد داره عوض میشه. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید. از مقابل کاخ سفید برای پوشش اخبار سفر محمد بن سلمان به واشنگتن، سفری که با برپایی بعضی تجمعات مدافعان حقوق بشر اینجا در واشنگتن در اعتراض به این سفر همراه بود. محمد بن سلمان حدود 7 سال پیش در دوره اول ریاست جمهوری ترامپ به واشنگتن سفر کرده بود. در همه این سالها روابط ایالات متحده با این متحد قدیمیش به دلیل مسائل حقوق بشری و همینطور ماجرای قتل جمال خاشقچی سرد شده بود و حالا دوباره بحث درباره این مسائل و تاثیر بر روابط این دو کشور شنیده میشه. هرچند که ساعتی پیش کاخ سفید استقبال گرمی از محمد بن سلمان کرد.
جیسون رضاییان، روزنامه‌نگار واشنگتن پست، اینجا در مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. بعد از کشته شدن جمال خاشقچی همکار شما در واشنگتن پست، عربستان سعودی به شدت منزوی شده بود. خیلی‌ها میگفتن که محمد بن سلمان که سرویس‌های اطلاعاتی آمریکا او رو مسئول دستور این حملات می‌دونستن، به راحتی حتی شاید به کشورهای غربی نتونه سفر بکنه. ولی امروز می‌بینیم که فرش قرمزی برای او پهن کردن و حتی موقعی که خبرنگار ABC از آقای ترامپ و ولیعهد عربستان در مورد جمال خاشقچی پرسید، آقای ترامپ گفتش که او شخصیت جنجالی بود و خیلی ها دوستش نداشتن. چطور می‌بینی که رهبر دنیای آزاد چنین واکنشی نشون میده به کشته شدن یک روزنامه‌نگار واشنگتن پست؟ این واقعا طوری نیست که این سوال باید جواب میداد. این کشوری است که عمیقاً باور داره به آزادی بیان و حقوق بشر. تاریخ ما این رو نشون میده. شما این رو در سراسر تاریخ آمریکا شاهد هستید. و اینکه رئیس جمهور ایالات متحده، قوی ترین مرد جهان، بیاد بگه که خب خاشقچی یک آدم جنجال برانگیزی بود، شاید اتفاقی افتاد شاید نیفتاد، این نکته رو مخفی میکنه، ابهام آمیز میشه. نکته اینجاست که فردی که مسئول اون تصمیم گیری بود الان در کاخ سفید ازش استقبال شده و این یک پیام خیلی وحشتناکی به دیگر کشورهای جهان میفرسته. یعنی اینکه هیچ جنایتی اونقدر بزرگ نیست که شما نتونید با پولتون اون جنایت رو بپوشونید و بخرید. فضای رسانه خبری به خصوص شرایط بسیار دشواری رو الان در همه جای دنیا داره تجربه میکنه. اینجا در ایالات متحده میبینیم رئیس جمهوری آمریکا، بعضی از سیاستمداران دیگر دائما به رسانه ها حمله میکنن. از طرف دیگه در زمینه تجاری میبینیم اتفاقا همین کشورهای مثل عربستان و سعودی که پیشینه چندان درخشانی در زمینه آزادی مطبوعات ندارن، به شکل فزاینده‌ای دارن سرمایه گذاری میکنن در رسانه ها. همینجا در آمریکا حرف از خرید بعضی از بزرگترین شرکت‌های رسانه‌ای است توسط عربستان سعودی. به عنوان روزنامه‌نگاری که سالها در یکی از مهمترین نشریات کار کردی، هزینه سنگینی دادی، در ایران زندانی شدی، چقدر نگرانی در مورد وضعیت آینده روزنامه‌نگاری؟ من خیلی نگران آینده روزنامه‌نگاری هستم به دلایل مختلف در سطوح مختلف. قبل از هر چیز قابلیت ما برای ادامه این کار در یک جامعه آزاد، تا اونجایی که من میدونم متمم اول قانون اساسی آمریکا در مورد آزادی بیان همچنان برقراره. ما الان اینجا داریم در کنار روزنامه‌نگارانی از سراسر جهان این کار رو انجام میدیم. این چیزی که آمریکا رو عالی میکنه. لازم نیست که آمریکا رو عالی کنیم، همین الان هم عالی است. اما اینکه یک فرد خودکامه‌ای، یک فردی که احترام نمیگذاره به حقوق بشر، رهبر یک کشوری که پیوسته و مکرر منتقدان خودش رو اعدام میکنه، بیاد و یک رسانه آمریکایی رو مالکیتش رو به عهده بگیره، این بعد همه رو نگران کنه، نه فقط در این بیزنس بلکه در سراسر جهان. خودمون در ایران هم کشوری داریم که سرکوبگر آزادی بیان، سرکوبگر روزنامه‌نگاران. خود شما هزینه سنگینی در ایران دادید، ولی بعد در عربستان سعودی می‌بینیم درسته که سرکوب‌های اینچنینی وجود داره، روزنامه‌نگاران هزینه سنگین میدن، ولی بعد توسعه‌هایی در بعضی زمینه‌های آزادی‌های اجتماعی دیده میشه یا بعضی از آزادی‌های اقتصادی. این تناقض رو چطور میشه دریافت کرد؟ چطور می‌بینی وقتی یه رهبری میاد، می‌بینید وضعیت زندگی بسیاری از سعودی‌ها خب داره بهتر میشه، آزادی بعضی از زنان در عربستان بهتر شده در بعضی زمینه‌ها، ولی در عین حال اون موضوعات بنیادین هنوز چالش برانگیزه. اگه به خاطر داشته باشید همه اون کسانی که طرفداری از حق رانندگی برای زنان میکردن در عربستان سعودی، مهمتریناشون برای سالها زندانی شدن، بعضیشون هنوز در زندان هستن. بنابراین این آزادی نیست. این ایده که او داره کشور رو مدرنیزه میکنه و داره کشور رو بروز میکنه در برخی از حیطه‌ها و مطابق استانداردهای بین‌المللی کنه، بسیار خوب، این لزوما مشکلی نیست، ولی بسیار از استانداردها منطبق نیستن با حقوق بنیادی رعایا. این در واقع یک پادشاهیه. اونها مردمی که اونجا زندگی میکنن رو به چشم ملک و دارایی حکومت نگاه میکنن، شبیه جمهوری اسلامی. بنابراین مدرنیزه کردن کشور، فرصت دادن به کشور، حق مصرف کردن محصولات بیشتر، من نمیخوام با اون مخالفت کنم، اما چیزی که استدلال میکنم اینه که باید دفاع کنیم از پیاده کردن و احترام گذاشتن به حقوق بشر، حق این که فکر کنن، حق این که آزادانه از
دولت از حکومت انتقاد کنن. چیزی که ما در این کشور در آمریکا که اینجا ما درش ایستادیم، همینجا که داریم دربارش صحبت میکنیم، بر این اساس بنیانگذاری شده بود. این مهمترین نماد کشور ماست و حالا اینکه ایشونو دعوت کنیم به کاخ سفید و بگیم که بیزنس مهمتر از حقوق بشر، این پیام خیلی اشتباهی است که به خودکامگان جهان میفرستیم. خیلی خیلی ممنونم. جیسون رضاییان، روزنامه‌نگار واشنگتن پست، اینجا در مقابل کاخ سفید با ما. و ممنونم از شما که بیننده پوشش ویژه برنامه 24 امروز بودید از سفر تاریخی محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی به واشنگتن دی سی. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.